سلام دوستان عزیز. بعد از مدت‌ها تأخیر به خاطر قطعی اینترنت امروز بازم در خدمت شما دوستای عزیز هستم با یکی از تلخ‌ترین و پیچیده‌ترین داستان‌های پنهان نسل جدید بالیوود بدون هیچ سانسوری. تصور کنید پسری که از لحظه تولد اسمش مثل یک برچسب داغ روی پیشونیش خورده، نوه آمیتاب بچان بزرگ، از همون روز اول هیچ وقت اجازه نداشته یک کودک معمولی باشه. دوربین‌ها دور گهوارش جمع بودن. رسانه‌ها اونو وارث امپراتوری باچان نامیدند و از همون لحظه زندگیش تبدیل به صحنه‌ای شد که خودش هیچ نقشی در انتخاب فیلمنامش نداشت. وقتی برای اولین بار قدم به دنیای بازیگری گذاشت، به جای دست زدن و تشویق با دریایی از تمسخر، برچسب نپوتی بیبی، پارتی باز و بی‌استعداد مطلق روبرو شد. اما آیا آگاستیا ناندا واقعاً قربانی شده؟ قربانی سایه‌ای که پدر بزرگ و مادر بزرگ افسانه‌ایش، آمیتاب بچان بزرگ و همسرش جایا، دایی و زنداییش، آبیشک و آشواریا روی سرش انداختن، سایه اونقدر سنگین که حتی نفس کشیدن هم براش سخت کرده. امروز بدون هیچ سانسوری تمام لایه‌های تاریک و دردناک این داستان رو براتون میگم. پس تا آخر بمونید، چون این فقط داستان یک پسر معروف نیست. داستان قیمتیه که شهرت و ثروت بیش از حد از یک پسر جوان گرفته. قیمتی که گاهی اونقدر سنگینه که دیگه نمیتونی خودتو پیدا کنی. آگاستیا ناندا متولد 11 نوامبر 2007 در بمبئی در خانواده‌ای به دنیا آمد که بالیوود اون رو نه فقط یک خانواده بلکه یک امپراتوری بزرگ مینامه. مادرش شوتا بچان، دختر بزرگ آمیتاب و جایا بچان و پدرش نیکیل ناندا. اون از همون لحظه تولد به یک شخصیت عمومی تبدیل شد. رسانه‌ها بلافاصله اونو میراثدار تاج و تخت باچان خطاب کردند. هیچ کودکی در تاریخ سینمای هند به اندازه اون از روز اول تحت نظارت شدید رسانه‌ای قرار نگرفته. هر حرکت کوچیک، هر خنده، هر گریه، هر لباسی که میپوشید بلافاصله به تیتر یک سایت‌ها تبدیل میشد. اون حتی فرصت نداشت مثل بقیه بچه‌ها در پارک بازی کنه یا بدون محافظ به مدرسه بره. 4 غول بزرگ سینمای بالیوود، آمیتاب بچان، جایا، آبیشک و آشواریا رای مثل یک دیوار شیشه‌ای ضخیم و شفاف دور زندگیش کشیده شده بودند. دیواری که از بیرون زیبا به نظر می رسید، اما از داخل مثل یک زندان بود. هرچه بزرگتر می شد، فشارها بیشتر و سنگین‌تر می شد. اطرافیان، رسانه‌ها و حتی بعضی از اعضای خانواده انتظار داشتند که اون هم مثل بقیه وارد دنیای بازیگری بشه. اما آگاستیا در ابتدا مقاومت جدی نشون داد. اون می‌خواست حداقل چند سالی مثل یک نوجوان معمولی زندگی کنه، بدون اینکه هر نفسش زیر ذره‌بین باشه. ولی این اجازه به اون داده نشد. فشار خانوادگی و انتظارات عمومی اونقدر زیاد بود که در نهایت در سال 2023 با فیلم The Artist ساخته زویا اختر اولین قدم رسمیش رو به دنیای بازیگری بذاره. اما به جای استقبال با یه طوفان بیرحمانه از نفرت و تحقیر مواجه شد. هشتگ نپو بیبی در تمام شبکه‌های اجتماعی منفجر شد. کاربران نوشتن اگه پدر بزرگش آمیتاب نبود حتی نمیتونست نقش یک دانش آموز معمولی رو هم بازی کنه. بعضیا مستقیما اونو متهم به پارتی بازی و استفاده از روابط خانوادگی کردند. حتی زویا اختر، کارگردان فیلم، مجبور شد چندین بار در مصاحبه‌ها تکرار کنه که آگاستیا تست داده و انتخاب شده. اما تقریباً هیچ کس این حرف رو جدی نگرفت. برای خیلی آگاستیا از قبل محکوم بود، فقط چون نام خانوادگیش ناندا و باچان بود. آگاستیا در مصاحبه‌های اولیه‌اش سعی کرد آرام و منطقی باشه. گفت که سخت کار میکنه و میخواد با عملکرد خودش ثابت کنه. اما فشار روانی اونقدر شدید بود که در بعضی مراسم عمومی چهرهش کاملا خسته، بسته و گاهی حتی غمگین به نظر برسه. اون به سرعت تبدیل به نماد زنده نپوتیسم در بالیوود شد. برچسبی که قبلا روی افراد دیگری هم زده بودند، اما این بار روی جوانی بسیار آسیب‌پذیرتر و در سنی که هنوز فرصت دفاع از خودش رو به طور کامل نداشت. در ادامه میپردازیم به جنجال‌ها و روابط عاشقانه آگاستیا. روابط شخصی آگاستیا از همون ابتدا به یک نمایش عمومی پر از قضاوت و
شایعه تبدیل شده بود. یکی از بزرگترین جنجال‌های عاشقانش شایعه رابطش با سوهانا خان، دختر کوچک شاهرخ خان بود. این شایعه وقتی شروع شد که عکس‌هایی از اونها در مهمانی‌های خانوادگی و رویدادهای خصوصی منتشر شد. رسانه‌ها بلافاصله تیتر زدند آگاستیا و سوهانا زوج جدید نسل چهارم بالیوود. فنها دو دسته شدند. عده‌ای هیجان زده بودند و عده‌ای دیگه با تمسخر نوشتند حالا نوبت نوه آمیتاب و دختر شاهرخه که با هم دیگه باشند. این شایعه اونقدر داغ شد که حتی بعضی از سایت‌ها بدون هیچ مدرکی داستان‌های خیالی از قرارهای مخفیانه‌شون ساختند. آگاستیا و سوهانا هرگز این رابطه رو تایید نکردند، اما فشار رسانه‌ای اونقدر زیاد بود که هر دو رو در موقعیت بسیار ناراحت کننده قرار داد. سوهانا بعدها در یک پست غیر مستقیم نوشت که بعضی دوستی‌ها رو نباید با عینک شایعه دید. اما این حرف هم نتونست آتش شایعات رو خاموش کنه. بعد از اون شایعه رابطه با یک دختر معمولی غیر بالیوودی پیچید که باعث شد فنها بگن بالاخره از دایره بسته خانواده بیرون اومده. اما این شایعه هم مثل بقیه بدون هیچ تایید رسمی موند و فقط فشار روانی روی اون رو بیشتر کرد. هر رابطه‌ای که آگاستیا داشته یا حتی نداشته بلافاصله به یک موضوع ملی تبدیل شد. مردم میگفتن اگه پسر معمولی بود هیچ کس به دوست دخترش اهمیتی نمیداد، اما چون نوه آمیتاب بچان بزرگه حتی انتخاب قلبش هم باید زیر ذره‌بین‌ها باشه. این دقیقاً همون چیزیه که اونو بیشتر قربانی کرد. اون حتی حق نداشت مثل یک پسر نوجوان معمولی عاشق بشه یا قلبش رو به کسی بده، چون هر حرکتش به نام خانواده باچان ثبت و قضاوت میشه. آگاستیا بالاخره بعد از فشار روانی و قضاوت‌های خیلی زیاد بعد از فیلم دارچیز پروژه‌های بعدیش رو شروع کرد. اما هر بار که نامی از اون میومد کامنت‌ها پر میشد از باز هم نپو، بی استعداد مطلق، فقط به خاطر اسم خانوادگی. حتی بعضی از منتقدان حرفه‌ای نوشتن آگاستیا پتانسیل داره، اما سایه پدربزرگ و مادربزرگش اونقدر سنگین و عمیقه که اجازه نمیده کسی اونو به عنوان یک هنرمند مستقل ببینه. جنجال بعدیش وقتی بود که شایع شد برای نقش بعدیش توصیه مستقیم آمیتاب و جایا رو داشته. این حرفها دوباره خانواده‌اش رو به مرکز توجه برد و آگاستیا رو بیشتر تحت فشار قرار داد. اون در مصاحبه‌ها سعی می‌کرد خونسرد باشه، اما گاهی نگاهش، سکوت طولانیش و حتی طرز ایستادن و راه رفتنش نشون میده که چقدر خسته، تحت فشار و تنهاست. اون بالاخره موفق شد با فیلم موفق و جدید به نام ایکیس اولین تجربه سینمایی جدیش رو در نقش اصلی رو به نمایش بذاره. این فیلم یک درام جنگی واقعی و داستان واقعی جوانی به نام آرون خطرپال، جوانترین دریافت کننده بالاترین نشان شجاعت هند در جنگ 1971 رو روایت میکنه. آگاستیا نقش این افسر 21 ساله شجاع رو بازی کرد که در نبرد با پاکستان جون خودش رو فدا کرد. در این فیلم درمندرا نقش پدر آرون خطرپال رو ایفا کرده بود که متاسفانه آخرین حضور سینمایی اون بود. درمندرا در نوامبر 2025 درگذشت. در مورد بیوگرافی و حواشی و جنجال‌های زندگیش، مخصوصاً عشقبازی‌ها و شیطنت‌هاش و در آخر مرگ جنجالیش، قبلا در همین کانال ویدیویی رو آپلود کردم که لینکش رو در دیسکریپشن و اولین کامنت پین می‌کنم. میتونید بعد از دیدن این ویدیو برید و تماشا کنید. حضور درمندرا در کنار آگاستیا لایه احساسی و سنگین به فیلم اضافه کرده. صحنه‌های پدر و پسر پر از عمق و درد و بسیاری از منتقدان اون رو یکی از نقاط قوت فیلم دونستند. فیلم در ابتدا برای کریسمس 2025 برنامه‌ریزی شده بود، اما به دلیل رقابت سنگین با فیلم‌های دیگه به 1 ژانویه 2026 موکول شد و در نهایت روی پرده رفت. ایکیس نه فقط یک فیلم جنگی معمولی، بلکه یک اثر ضد جنگ عمیقه که به اثرات جبران ناپذیر جنگ و هزینه انسانی اون میپردازه. منتقدان عملکرد آگاستیا رو خام اما صادقانه توصیف کردند و گفتند که اون در نقش یک جوان پرشور و شجاع تلاش قابل قبولی داشته. هرچند وزن اصلی بازی روی شانه‌های درمندرا و جیتپ آهلاوات بوده. این فیلم برای آگاستیا یک گام بزرگ اما پر از چالش بود، چون اولین تجربه سینماییش در نقش اصلی همزمان با آخرین فیلم درمندرا شد و فشار رسانه‌ای و مقایسه‌اش با غول‌های خانواده‌اش آمیتاب بچان، جایا، آبیشک و آشواریا رو دوچندان کرد.
خیلی‌ها معتقدند انتخاب این نقش تلاش آگاستیا برای اثبات خودش خارج از برچسب نپوتیسم بوده. اما حواشی پارتی بازی و انتخاب به خاطر نام خانوادگی همچنان سایه سنگینی روی کارش انداخته. به طور خلاصه ایکیس فیلمیه که هم برای آگاستیا یک شروع سینمایی جدی محسوب میشد و هم یک ادای احترام احساسی به درمندرا در آخرین حضورش روی پرده سینما. فیلم ترکیبی از شجاعت، غم و پیام ضد جنگ و عملکرد آگاستیا در اون هرچند هنوز کامل نیست، اما نشون دهنده تلاش جدی اون برای فاصله گرفتن از سایه خانواده‌اش است. آگاستیا ناندا امروز نماد تلخ‌ترین بخش شهرت در بالیوود شده. اون هیچ وقت انتخاب نکرده بود که نوه آمیتاب و جایا باشه. اون هیچ وقت نخواسته بود از لحظه تولدش زیر نورافکنهای بیرحم رسانه‌ها بزرگ بشه. اون فقط میخواست یک پسر نوجوان معمولی باشه که بتونه آزادانه بخنده، اشتباه کنه، عاشق بشه، شکست بخوره و بدون ترس از قضاوت میلیون‌ها نفر زندگی کنه. اما شهرت خانوادگیش مثل یک زنجیر نامرئی و بسیار سنگین دور پاش بسته شده، زنجیری که هر روز سنگین‌تر میشه و اون رو بیشتر از خودش دور میکنه. هر لبخندی که میزنه میگن اداست، هر اشتباهی که میکنه میگن نپوتی بیبی دیگه. هر رابطه‌ای که داره تبدیل به تیتر یک رسانه‌ها میشه و هزاران کامنت نفرت انگیز پشت سرش میاد. اون قربانی همون چیزی شده که خیلی‌ها آرزوش رو دارن، شهرت خانوادگی. سایه آمیتاب بچان، جایا، آبیشک و آشواریا اونقدر سنگین، عمیق و خفه کننده است که آگاستیا هنوز نتونسته خودشو پیدا کنه. اون هنوز در حال جنگیدنه تا ثابت کنه که بیش از یک نام خانوادگی هستش. اما هر بار که تلاش میکنه، همان نام خانوادگی مثل وزنه روی شانه‌های جوونش سنگینی میکنه و اونو به عقب میکشه. دوستان، این فقط داستان یک پسر معروف نیست. این داستان پسریه که زیر بار انتظارات یک امپراتوری سینمایی له شده. هنوز داره با تمام وجودش تلاش میکنه خودش باشه و شاید هیچ وقت نتونه کاملاً از سایه غول‌های خانوادگیش بیرون بیاد. اگر این ویدیو رو دوست داشتید، لایک و هیجان افزایی فراموش نشه و حتما در کامنت ها بگید که نظر شما در مورد آگاستیا ناندا چیه؟ به نظرتون واقعاً قربانی سنگینی شهرت خانوادگی شده یا هنوز فرصت داره که خودش رو نشون بده؟ و حتما به من و دوستاتون بگید که کدوم فیلمش رو بیشتر دوست دارید و باهاش خاطره دارید. در آخر همونطور که خودتونم میدونید در ایران اینترنت ها قطعه. خودم هم با هزینه بالای موفق شدم که وصل بشم. برای حمایت هرچه بیشتر از من و کانال خودتون لطفاً تا میتونید ویدیو رو شیر کنید و لایک و هیجان افزایی هم یادتون نره. اگه به جنجال‌ها و حواشی و رازهای تاریک افراد مشهور جهان علاقه‌مندید، کانال رو سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای بعدیمونم با خبر بشید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید و حتما نظرات و انتقاداتتون رو در زیر همین ویدیو برام بنویسید. مطمئن باشید که همشون رو میخونم و بهشون جواب میدم. دوستتون دارم و تا ویدیوی بعدی، خدایار و نگهدارتون.